داستانهای برگرفته کتاب مقدس. داستان سامری نیکو. رویش یک کش علمای دینی به عیسی نزد آید تا او را امتحان کند و شایی پرسید: استاد، انسان چه باید کند که حیات جاودانی را به دست بیارید؟ عیسی جواب داد: در یه باره و چه نوشته؟ خداوند خدای خود را گو تمامی دل و تمام جانا و گو تمام وتی فکر را دوست بدار. وتی همسایه همان که وت را دوست داره دوست بدار. سپس عیسی گوشت: درستشه، تا همه رنگ بکن تا حیات جاودانی داشته بیه. فقیه پاسخ داد که خدای شریعت هم همیشه روشید. اما دینی این عالم چون لوتت وتی پرسش موجه و پارسا نشان داد، باز پرسید: نی همسایه کند؟ عیسی با تعریف داستانی فقیه دینی پاسخ داد: مردی یهودی بین اورشلیم و اریهای مسافت سفر کرد. هنگامی که مرد به راه تاهتد به وسیله راهسران مورد حمله قرار گرفت. آوان تمام آی اموال گبتش و آی رجتش و آی نیمه جان جسما به جاده و کرراه گیرش داد. بعد شایع ماجرا و کاهن یهودی که شاد نگاست وقتی آی را به جاده کرراه دیست وتی راه چورد کو و شدگه جاده طرفش شد بدون آیی که توجهی برای بکند که نیاز برای کمک دارید. بعد شگواندین مدت یکی شمعبد خادمان شره ها رست و آی را دیست و سیل کرد. اما هم به وتی راه ادامه داد و شد. خادمان کسانی حتتند که کاهنان را به معبد تها کمک کردند و آنگاه دیگه شخصیات که سامری یهودای نسلا وطن که گودگه کامان گسش کرد. آوان گوتی همدیگه را قدیم و دشمنیش داشت. اما وقتی سامری مردین زاگا که زخمی بودد دیست، دلی برای حالا صوت و اوی زخمانه ششت و مرهم هشت و بس. سپس سامری مردین زاگ آیره به وتی هر سراسوار کرد و به مهمانخانه برد و شایی مراقبت کرد. رویچی باندتین هنگامی که سامری دنه ترک کرد مقداری پول به مهمانخانه صاحب داد و گوشت: و اگه شی گشتر خرج کنه وقتی برگشتون به تاو دین. سپس عیسی شکاهن پرسید: تا فکر کنه کجا هم یکشه 3 نفره بدبخت این مرد همسایگه؟ کاهن جواب داد: که برای ترحم کرد و کمک کرد. عیسی به کاهن گوشت: تا همه رگ بکن. داستانی برگرفته کتاب مقدس، انجیل لوقا فصل 10 آیات 25 تا 37.